بسم الله الرحمن الرحیم. در این لیکچر ما سر ریسیو پیمنتس کار میکنم که چطور ما به کستمر اینوایس روان کردم و او واپس در بدل اینوایس و آیتم بر ما پیمنت میکنه. ما میم در کویک بوک دسکتاپ چطور امو پیمنت که بر ما کرد پیسه بر ما و چطور ما ریکارد کرده میتونیم. شما در هوم پیج دیده میتونین اونجا ریسیو پیمنت سر از که کلیک کنین ای ریسیو پیمنت پیج اوپن میشه یا شما میتونین از کستمر و بعد از سر کستمر که کلیک کردین اینجا شما دیده میتونین ریسیو پیمنت سر از کلیک میکنیم ای چی میشه باز میشه. در اینجا شما دیده میتونین ریسیو فرام از کدام کستمر یا مشتری شما ای پیسه میگیرین. اینجا کلیک میکنیم. از اینجا ما کستمر انتخاب کرده میتونم فور اگزامپل عمر خان. اینجا که هستن میتد پیمنت هستن با کدام میتد اونا ور شما پیمنت میکنه پیسه بر روان میکنه. فور اگزامپل با نقد میره شما کش انتخاب کرده میتونین یا بر شما چک روان میکنه از طریق چک شما چک انتخاب کرده میتونین یا ای چک یا کردیت یا دبیت کارت هر کدام که اونا میتدشان بود شما او را انتخاب کرده میتونین. ما فعلا کش انتخاب کرده میتونین. این تاریخش است که با کدام تاریخ شما ریسیو میکنین. اینجا که هستن اماونت هستن ای که ما ای بیل انتخاب میکنم اتوماتیکلی میایه. اینجا که هستن رفرنس نمبر. فور اگزامپل این رفرنس نمبر ما یک برش دادم. اینجا ما ای بیل انتخاب میکنم اینوایس سر یس کلیک میکنم. این میگه که شما که چی که پیسه در اینوایس دارین امو که بر شما پیمنت میکنه. سر یس کلیک میکنم. اینجا دیده میتونین در اوریجنال اماونت که هستن 3,60,000 اماونت دیو که هستن مثال بر شما پیمنت باید بکنم 3,60,000 هستن. اینجا که هستن پیمنت هستن 3,60,000 است. اگر شما میخواین ای کم بگیرین از مشتری فور اگزامپل اونا بر شما 2,60,000 کرد و 1,00,000 بر شما سر اینجا کلیک کردم میتونین از اینجا فور اگزامپل 2 کردم 2 نوشته کردیم. اینجا مثال بر ما نیم پیمنت میکنه. شما از اینجا انتخاب کرده میتونین. اینجا که کردین شما دیده میتونین در این طرف اندر پیمنت که کدام اماونت هستن 1,00,000 ای باید بر شما پیمنت کنه به خاطر که شما 2,60,000 از اونا گرفتین و 1,00,000 بر شما. اینجا که هستن اماونت دیو هستن 3,60,000 و اپلاید مثال چه که بر شما پیمنت میکنه 2,60,000. در میمو شما یک مسیج نوشته کرده میتونین. سیف این کلوز که کردین ای سیف میشه و ای صفحه کلوز میشه. اگر سیف این نیو که کردین ای سیف میشه و ای صفحه واپس اوپن یا باز میمونه. اینجا شما پیمنت اماونت مثال چه که پیمنت اماونت اینجا هستن اینجا هم امو باید یک بیلنس باشه. از اینجا شما پرینت کرده میتونین. سر پیمنت که کلیک کردین اینجا میگه شما میخواین امو ریپورت کستومایز کردین شما سر نات نو کلیک و میبینین اینجا پرینتر هم از شما سر پرینت که کلیک کردین ای پرینت میشه. اگر میخواین ای را ایمیل کنین سر ایمیل کلیک کنین و بعد از سر پیمنت کلیک کنین. اینجا میگه تمپلیت شما میخواین ای را تغییر بدین شما سر نات نو کلیک و دایرکتلی ای که در وقتش در لپتاپ شما ایمیل باز داشته باشین ای بر ایمیل شما میبرن. اینجا دیده میتونین امو پیمنت ریسیو است و ای مربوط ایمیل بادی و سیگنیچر و دیگه سالوتیشن و گریتینگز است. ای ایمیل است دایرکت سر سند کلیک و ای در ایمیل برش چی میشه روان میشه. ای که شما ریکارد کردین واپس میخواین ای را از ریکاردینگ دیلیت کنین سر ریپورت کلیک کنین و بعد از مین کستمرز ان ریسیوبلز بعد اینجا شما دیده میتونین ترانزکشن لیست بای کستمر سر که کلیک کردین شما اینجا دیده میتونین. فور اگزامپل ما با کستمر عمر خان کی یک اینوایس
اینجا شما دیده میتونین اینوایس روان کرده بودم از 360,000 و بر ما پیمنت کرد از 260,000. میخوایم پیمنتش واپس دیلیت کنیم، سرش دبل کلیک میکنیم. اینجا شما سری دیلیت کلیک کنین. بعد از این سری اوکی کلیک، ای ترانزکشن ای پیمنت در از ریکاردینگ شما چی میشه؟ دیلیت میشه.